نقد یک اثر هنری باید اون هنرمند رو بیشتر ابعاد مختلف و زیادی رو برای او باز کنه رو اون اثر هنری که داره ارائه میده. حالا نقد یه رمانه، نقد یک فیلمه، نقد یک تئاتر، یه نقدی راجع به تئاتر میشه، خب از جنبه‌های مختلف باید دیده بشه و دیده میشه. نه اینکه قصه رو تعریف کنیم بگیم کارگردانی خوب بود یا بد بود، دکورش متوسط بود، بازیام بد نبود، فلانی هم یه کمی درخشید. این تحلیل کردن کار و باز کردن ابعاد پوشیده کار توسط یک نقاد با تجربه و با حسن نیت خیلی میتونه رو آثار هنری تأثیرگذار باشه و باعث رشد اثر هنری بشه و رشد اون هنرمند بشه. اگر یادم بیفته یک جمشید ارجمند بود، من نقدای خوبی میخوندم راجع به سینما مینوشت. فریدون گیلانی بود، تو روزنامه کار میکرد، شعرم میگفت. اینم نقداش به نظر من خوب بود. یادم یک کاری رو من موزیک میدادم، جادوگران شهر سیلم بود احتمالاً. شاملو مثل که اون کار رو دیده بود، یه نقد نوشته بود، یه نقد جامعی راجع به این اجرا و نمایشنامه آرتور میلر نوشته بود. اولین بار که بعد از 2-3 سال وقفه آرایشگاه زیبا پخش شد، یه نقدی در یکی از روزنامه‌های معروفه که الان هم خیلی معروفه نوشته شد که باز یه عده اینجوری جمع شدن، مثل اون موقع زمان می نوشتن یه عده از خدا بیخبر جمع شدن فلان میکنن. یادم یک نقد خیلی نقد نبود، تخریب وحشتناک، که باز هم یه مش بچه قیرتی جمع شدند و دور هم و یه چیزایی سرهم کردم به اسم سریال و اینها، به اسم آرایشگاه زیبا، و میخوان مردم رو چه میدونم سر کار بذارن، سرگرم کنن. نقد که نباید تعریف کنه، نقد باید نقد کنه، یعنی باز کنه قضیه رو. من همیشه از یه نظر دلم به حال بیضایی میسوخت، هیچ وقت کارهای این آدم نقد نشد، یعنی اینقدر نقاد خیلی توانا نداشتیم، خیلی کم این اتفاق افتاد. خب بیضایی هم باید کاراش نقد بشه، این نمایشنامه‌ای بین عظمت باید نقد بشه دیگه. هی میخواد بنویسه، اون که داره، اون مرتب داره میجوشه و متریالش داره، موضوعشو داره، ادبیاتشو میدونه، مینویسه. ولی نقد خوب خیلی کمک میکنه. من خیلی از این نقدها رو دارم، از همون تئاترای حتی بچه، تئاتر برای بچه ها کار میکردم، تئاتر برای بزرگا، تئاترای دانشجوییمو منتقدای خوبی هم بودن که راجب اونا نقد نوشتن، خیلی راهگشا بودن. خیلی جاها به هر حال اون زمانی که ما جوان بودیم و دانشجو بودیم مشوق ما بودن، حب و بغضی توش نبود. اگر میدیدیم انتقادی کردن یا انگشت روی بخشی از کار گذاشتن، خب کمک بود برای ما، باعث ترقی ما میشد، باعث تعالی میشد اگر آدم مثبت نگاه میکرد. ولی خب نقدای بعد هم زیاد داشتیم که آدم احساس میکرد نمیدونم چرا حسودیش شده، روی حسادت چرا نوشته، چرا داره تخریب میکنه. یک کاری گذاشته بودم تئاتر، اولین کارها بود که گذاشتم تئاتر، خیلی با استقبال روبرو شد. خب این کار یه خود عامه پسند بود و به هر حال از فرهنگ عامه استفاده شده بود. مثلا یادمه که نقدی نوشته بودن که بله اینا دارن بچه‌ها رو از حالا آماده میکنن که برن بنگاه تئاترال ببینن، نمیدونم کارهای. حالا اون موقع خب آقای نصیریان وقتی کار میکرد تو بخش تئاتر ایرانی، ایشون زحمت کشیده بود، نویسنده بود
و کارگردان بود. مثلا میخواست که چیز بکنه که کار ایشون رو تخریب بکنه که من دارم حالا از بچه ها رو آماده میکنم که در آینده تماشاچی مثلا یکی از تئاترهای ایرونی ایشون باشن، چون فکر میکردن حالا ایرونی باشه یا اصلا یه کاری روحوزی باشه باید اسمش روحوزی باید بد باشه. این هستش که نقد خیلی میتونه مثبت باشه و تأثیرگذار باشه برای یک اثر و سازندگان یک اثر. بزرگترین آرزوم اینه که باز امکانش وجود داشته باشه، کار کنم، فکرهایی که دارم، طرحهایی که دارم، پروژه هایی که دارم بشه، دوستان جمع بشن اینها رو، چون در خدمت جامعه است، در خدمت این مردم این کشور، در خدمت بچه ها و نوجوانانه، بتونیم این معضلات، این مشکلاتی که تو جامعه وجود دارد در قالب هنر، در قالب تئاتر، در قالب فیلم، در قالب مستند، در قالب کارهای خانگی که ابعاد تربیتی حتما توش رعایت بشه بدون اینکه شعار داده بشه، چون اون وقت مقاومت میکنه هم بچه هم بزرگ. باید خیلی غیر مستقیم معضلاتی رو بگی، بتونه درس باشه براشون، فقط تفریح نباشه و تفریح هم باشه، بتونیم این کارا رو بتونم انجام بدم. و از خدا میخوام که فعلا تا الان هنوز میتونم دیالوگ بگم، یادم نمیره، فراموش نمیکنم و میتونم حضور داشته باشم. ولی حیفه به هر حال مثلا من بگم 3-4 سال کار نکردم، یا در 2 سال سابق مثلا این 2-3 تا کاری کردم که خیلی دوست نداشتم، خیلی دوست داشتم بیشتر میتونست تأثیرگذار باشه. اینقدر فرصت هایی که مثل باد میگذره، فلان کار، الان ما به شما میگیم فلان کار 5 سال گذشت، 20 سال از فلان کار گذشته، 17 سال گذشت از آرایشگاه زیبا، نمیدونم از آینه 20 مثلا 2 سال گذشت، 25 سال گذشت. پس چه کردیم ما؟ من یادم اینقدر کارای ما فاخر، حالا به قول امروزی ها فاخر میکردیم که من نمیخواستم برم. نمیگم غیر فاخر بود، آینه خیلی از قسمتاش خوب بود ولی خیلی یک اثر هنری نبود. حسن کاری های مثل آینه این بود که زندگی این مردم بود، مشکلاتش بود. من یادمه توی یکی از شهرستان یه آقای من صدا کرد و چایی گذاشت و اینا، گفت خدا پدر مادرت بیامرزه. گفتم چرا؟ گفت یه قسمت تو آینه تو بازی میکردی، دخترم داشت از دامادم طلاق میگرفت. اینقدر این تأثیر گذاشت که این طلاق میتونه همه چیزو بپاچه و میتونه بچه‌های طلاق بشن و بعد عوارضش تو جامعه ببینیم. این بچه‌ها رو اینو جلوش رو گرفتین شما ناخودآگاه. عنصری به اسم عشق، کیفیتی به اسم عشق لازمه انسان بودنه. ما اگر میبینیم که جهانمون اینقدر خشنه، اینقدر حرفامون خشنه، اینقدر دعوا داریم، اینقدر در جهان جنگه، این همه بچه ها پرپر میشن، به خاطر اینکه دنیا داره از عشق خالی میشه. یعنی بیشتر مادیات هستش که داره حاکم میشه. عشق این توازن، حتی عشق زمینی هم، عشق به هم نوع، عشق به همسر، عشق به بچه، عشق به بچه ها، اگر ما یک کمی بزرگتر نگاه بکنیم بگیم بچه من، بچه های جهان، من همه بچه ها رو دوست دارم. مگه میشه بچه‌ای که داره تو این کشتی ها غرق میشن و زیر دریا پر از پستونکه؟ این جهان از عشق خالی شده دیگه. خیلی از این دیکتاتورایی که توی جهان، توی این کشورهای آفریقایی، توی کشورهای عربی، غیره جاهای دیگه وجود دارن، اصلا یک بار نشستن مهتاب رو، ماه رو نگاه کنن، یک بار دریا رو دیدن، کنار دریا 2 ساعت واسطادن تو سکوت،
و به امواج دریا گوش دادن، به صدای شب تو جنگل گوش دادن، اصلا توجه اونجوری کردن. اگر این اتفاق میافتاد اون آدم یه مقدار انسانی تر به جهان نگاه میکرد، به هموطن خودش نگاه میکرد، به مردم دنیا، به بچه ها، به زن و بچه مردم نگاه میکرد که اینجور صدمه نبینن. به خاطر اینکه وقتی به قول مولانا زیرکی میاد، وقتی این ذهن شروع میکنه به کاشتن، دل فراموش میشه، عشق از عشق تهی میشه، زیرکی بگذار و حیرانی بخر. وقتی همه چیز با ذهن دیده میشه، حساب کتاب توش هست و از عشق انسان تهی میشه، جامعه تهی میشه، جوامع تهی میشه، که خب تهی هم نشده. ولی ببین کمبود عشق باعث عوارض میشه و یکی از عوارضش آوارگیه، یکی از عوارضش جنگ مادی پرستیه که این اتفاقای ناگوار در جهان میفته. یکی از اون توصیه ها این که به پیشکسوت خودت احترام بذار. ما همیشه مثل یک سرباز بودیم، اگر در مقابل یک بزرگتر خودمون، یک پیشکسوت خودمون، یک استاد خودمون، حتی ایست یک سرباز بود در جلوی اینها. با اینکه با خیلی هاشون اصلا دیگه دوست شدیم، حتی تو مهمونی‌های همدیگه میرفتیم یا دعوتشون میکردیم به منزل ما بیان یا اونها ما رو دعوت میکردن. این بود که احترام بذاری به پیشکسوت خودت. و در ضمن توصیه‌های مهم اینها این بود که کار ببینید، کار بخونید، کتاب بخونید، کار ببینید و تمرین بکنید. یعنی تا آخر عمر تمرین بکنید. آخه مگه میشه من کشتیگیرم، 10 سال کشتی نگرفتم، 5 سال کشتی نگرفتم، 1 سال کشتی نگرفتم، الان یهو من میخوام بپرم رو تشک کشتی بگیرم؟ نمیشه. یعنی یک بازیگرم باید مرتب تمرینش رو بکنه، بیانش رو تصحیح بکنه، نمایشنامه بخونه، نمایشنامه ببینه. تلویزیون پیش از انقلاب تئاترهای برجسته جهان رو خریده بودن و اینها رو دوبله میکردن. ما هم که میدونیم که بهترین دوبلورای جهان رو داریم. من یک سری از اینها رو دیدم، اون زمان پخش میشد، دیر وقت از تلویزیون پخش میشد که خب چون به درد آدمای عادی و خانواده به اون شکل نمیخورد، کار سنگین تر. ما که تو این رشته درس میخوندیم برای ما خیلی جذاب بود. حالا گاهی اوقات به جد یا گاهی اوقات به شوخی میگم نه آقا تو این رشته هستن، میگن که من میخوام بازیگر بشم و اینا. به قدری ما سختی کشیدیم. قبل از اینکه مسجد ختم بگیرم برای همسرم، سیروس ابراهیم زاده تو مسجد رفت پشت میکروفون و گفت میدونید که فردای اون روزی که همسرش از دست داد و باید میرفت سر فیلم برداری و باید اون لوکیشن رو تحویل میدادم برای اینکه اجارش خیلی زیاد بود. من یادم آقای رشیدی اومد با من صحبت کرد، زنیات گفت با ایشون بازی میکردم، رضا بیا این 2 ساعتم شده، بیا بذار اینا میخوان چیز بکنن. اومدم ولی من رو فضا بازی کردم، اصلا رو زمین نبودم برای اینکه. و این رو آقای ابراهیم زاده توی مسجد بیان کرد، گفت ما شوهرای خوبی نیستیم، ما همسرای خوبی نیستیم، برای اینکه خیلی از لحظات رو باید کنار یک رویدادی باشیم، کنار همسر باشی، کنار بچت باشی، تولد همسرته، عروسی یک عزیزیه، عزیزی رو از دست میدی. ما فیلم برداری داریم، باید بریم، نمیشه کار رو تعطیل کنیم. یعنی ما اینجوری یاد گرفتیم، الان نمیدونم. کار سختیه بچه‌ها، جوون‌ها، کار مشکلیه، بازیگری کار مشکلیه، هنر کار مشکلیه. اولش اینه که آدم باید مسئول باشی و بتونی فداکار باشی و خیلی چیزها باید بگذری تو زندگیت. نمیشه، همه که نمیتونن پولساز بشه، همین در حد این که بتونه آدم زندگی بکنه و اموراتش بگذره. خیلی ها در فقر مردن توی حرفه ما، توی حرفه های دیگه، شاعرای ما، موزیسین های ما. بچه‌ها سخته، باید بخونید، باید از خیلی چیزا تو زندگیتون بگذرید، باید ایثارگر بود، باید ایثار کرد،
باید مطالعه کرد، باید فرهنگ برد بالا، باید کار دید، باید تمرین کرد تا آخرین لحظه که شما قرار حضور داشته باشی در صحنه یا در سینما. باید تمرین بکنی، باید خودت رو آماده کنی. ابزار من و شماها و اینا چیه؟ ابزار ما گویش ماست، نفس ماست، بدن ماست، احساس ماست، دانسته های ماست، فرهنگ ماست، دانش ماست. خوش آمدید به این رشته، ولی مسئولیت زیادی رو باید مسئولیت پذیر باشید. من تو مدرسه نشسته بودیم همه، من اولین تجربه شعریمو چیز کردم توی مدرسه بودیم، نمیدونم کلاس 7 بودم کلاس 8 بودم. بچه هم تو شعر میگم، من گفتم من شعر، یک شعری گفتم اصلا یادم نموند چی بود، حالا کجا نوشتم. خب شعر اون موقع خیلی ما در کودکیمون در معرض این نسیم شعر جدید مثل نیما و دیگران بهمون نخورده بود. شعر حافظ و سعدی و مولانا و حافظ و اینا رو تا حدودی تو کتابای مدرسه خونده بودیم، پروین اعتصامی و دیگران. من یه چیزی گفتم اونجا، یادم آخر شعر باید با اسم شاعر تموم میشه، گفته بودم رضا تعریف نکن دیگر جانم، ز درد خستگی بگرفت خوابم. که من همیشه به طنز میدیدم همیشه. حالا چه تعریفی بکنم؟ ما نیتمون خیر بوده. من رضای بابک افت و خیز داشته، جنبه‌های مثبت داشته، جنبه‌های منفی داشته. گاهی اوقات ممکن از نظر بعضی آدم‌ها حتی نفرت انگیز باشه آدم در لحظاتی. البته من سعی کردم بیشتر تو شخصیت‌هایی که بازی می‌کنم اون شخصیت‌ها رو ارائه بدم، ولی در زندگی اون شخصیت‌های منفور و نفرت انگیز رو لاپوشونی کنم و در اعماق وجودم پنهانش کنم، نیارم هی بیرون. بیشتر سعی کردیم که اون بخش رو از کاراکترم رو بهش پروبال بدم و چیز بکنم. سعی کردم آدم میانه روی باشم. من هیچ وقت افکار عدالت خواهانه، آزادی خواهانه و انسان خواهانه موجودات رو دوست داشته باشم همیشه داشتم. بیشتر دوست داشتم دور در زمینه کار خودم اگر حرفی دارم، اگر پیامی دارم، نکته‌ای هست با تو کار خودم بیان بکنم. به هر جهت ما چون کارمون یعنی به نوعی ما معلمیم، آموزگاریم. هنرمندان آموزگار جامعه هن دیگه. اینه که به هر جهت تلاش میکنیم که تا اونجایی که دستمون در نمیره حضور خوب و مثبتی توی زندگی و جامعه و تو کشورمون و تو خارج از کشورمون داشته باشیم. از خودم اگه بخوام یه سوال سخت بکنم، مثلا چه سوالی بکنم که هم سخت باشه هم جوابش رو داشته باشم؟ میتونم آسون باشه، مثلا بگم آقای بابک، آقا رضا، عمو رضا، خیلی ها میگن عمو رضا، دایی بابک، از شروع زندگی تا از اون موقع که چشم باز کردی تا به امروز دوست داشتی؟ خوش گذشت؟ این زندگی که بر تو گذشت خوب بود؟ میگم خدا رو شکر. آره. خب نمیتونه خوب مطلق باشه آقای بابک، بهش میگم خدا رو شکر خوب بوده، به هر حال گذشت. زندگی لحظات شادی داشته، لحظات سختی داشته. کودکی ما بحران‌های عجیب غریبی داشتیم، امکانات بچه‌های امروز رو اصلاً نداشتیم، چه در کودکی چه نوجوانی. ولی زندگی بود، خانواده بود، پدر مادر بودن، خدا رحمتشون کنه، خواهرها بودن، خاله ها بودن، همه با هم سر یک سفره بودیم، بستگان، فامیلا همه با هم نزدیک بودیم، اینقدر آدم ها دور نشده بود. اون دوران با همه سختی هاش و زیبایی هاش گذشت و بعد نو دوره جوانیمون، عاشق شدن ها، کار کردن ها، مصیبت دیدن ها، مرگ های عزیزان. خب همه اینها سخته، لحظات شاد، لحظات سخت، لحظات تأسف بار
خب زیاد بوده توی زندگی ما، همه اینها گذشت. خب همه اینهاست که زندگی رو تشکیل میده. به هر حال تا اونجایی که زور منم رسیده دوست داشتیم کار بکنیم، دوست داشتیم کار خوب بکنیم که در خدمت مردم باشه، دوست داشتیم خیلی بیشتر این پرتیای این پریشایی که توی زندگیمون بود، مخصوصا توی کارمون، توی زندگیمون هم بود، اگر این دانش بود و اگر شرایط مساعد بود باید بهتر استفاده. ببین زندگی رو باید نوشید. خیلی لحظه ها سریع میگذرن، گذشتن زمان رو آدم باور نمیکنه، اینقدر شتاب زده میگذره. این هستش مخصوصا از یک دوره هایی. آقای بابک شما باید، با شما هستم، شما باید از ثانیه ثانیت استفاده کنی. شما با دوست بودن، به کارت فکر کردن، راجع به پروژه هایی فکر کردن و حرف زدن و پیگیری و به ثمر رسیدنش باید کار کنی. این ثانیه رو نباید از دست بدی. باید لحظات مختلف از طبیعت استفاده کنی، از دوستات استفاده کنی، عاشق باشی، عاشق بمونی.